میکنم خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه با من. ما امروز قصد داریم که ویدیو میبند 8 اکتیو رو بگیریم. قدیما میبندان اقتصادی ترین ساعت‌ها و دستبندهای سلامتی اورجینالی بودن که ما میتونستیم بگیریم، ولی میبند 8 شده 2 خورده‌ای به تاریخ امروز. حالا شرکت شیائومی عزیز برای ما میبند 8 اکتیو زده که تقریبا نصف میبند 8 قیمت داره. یکم شکل ظاهریش فرق کرده، حالا توی ویدیو بهتون توضیح میدم. برای خرید از وبسایت خودمون beruzkalebaiu.com خرید کنین. پیج ما، اینستاگرام، آپارات، یوتیوب ما رو سابسکرایب کنین، برامون کامنت بنویسین. مرسی. با طراحی دستگاه شروع کنیم. میبینیم که از اون صفحه بیزی شکل میبند 8 خبری نیست و یه صفحه مستطیل کشیده داریم که روش هم گلاس شیشه‌ای خورده. بندش اگه نگاه کنیم بندش قلاب نداره و حالا فکر می‌کنم سگکی سوزنی اصطلاحاً. بندش سیلیکونیه. من رنگ مشلیش رو انتخاب کردم که فکر می‌کنم تنها رنگم مشلی باشه و همینطور خود بدنه ساعت جنسش پلاستیکه. قدم دوممون وزن دستگاهه. وزن میبند با بندش تقریبا 17 گرمه، اما اگه بندش رو حساب نکنیم بدون بندش وزنش 5 گرمه. ابعادش اگه بخوایم اندازه بگیریم ضخامتش دقیقاً 1 سانتی متره و حالا طول مستطیلمون حدود تقریباً 4 سانته و عرض مستطیلمون 26 میلیمتره. بریم سراغ نرم افزار این دستگاه. نرم افزار این دستگاه زپلایف نیز و امای فیتنسه. از پلی استور یا اپ استور دانلودش میکنین نرم افزار رو. به نظرم از پلی استور یا اپ استور بگیرین که بتونین نسخه آخرش رو بگیرین. دانلود نرم افزارمون تموم شد. نرم افزارمون نصب شد و حالا بازش میکنیم. خب دسترسی ها رو بهش میدین، با تمام قوانینش موافقت میکنین. بریم اینجا ببینیم ریژن ایران رو میتونیم پیدا کنیم. متاسفانه ایران نداره. ورژنمون رو میذاریم روی امریکا و وارد محیط نرم افزار شدیم. یه همچین محیط نرم افزاری بهمون میده. یه خوبی که این داره، این نرم افزار داشت میتونست که تمام اطلاعات شما رو از نرم افزار زپلایفتون هم بگیره. یعنی میتونین گذشته نرم افزار زپلایف رو به این نرم افزار لینک کنین. اون دیتا ها رو همه رو از دست نمیدین. خب اینجا میریم برای اضافه کردن دستگاه. ساعت رو برامون پیدا کرد و بس شد به نرم افزارمون دستگاهمون. حالا مجوزا رو بهش میدیم، دسترسی ها رو بهش میدیم. به نظرم اگه میخواین که به مشکل نخورین دسترسی ها رو بهش بدیم، مگر اینکه حالا دلیل خاصی برای خودتون داشته باشین. ما یه آپدیت داریم، آپدیتمون رو انجام میدیم. خب فرم‌ور دستگاهمون هم آپدیت شد. بریم رابط کاربری اپلیکیشنش رو ببینیم. وارد نرم افزار میشیم. همونجور که گفتم شما میتونید دیتاهای زپلایفتون رو به امای فیتنس منتقل کنین و دیتاهاتون رو از دست نمیدین.
تو قسمت بالایی کالری که سوزوندین رو بهتون نشون میده و همینطور تعداد قدمایی که باید بزنین و حالا تایمی که ورزش کردین که حالا شما میتونین این هدف‌ها رو خودتون انتخاب کنین. اینجا کامپتیشن داریم که حالا رقابت شما میتونین این حسی که دارین با یکی ورزش میکنین و از نرم افزار بگیرین. میتونین هر کسی رو به نرم افزار با یه لینک واتساپ، تلگرام یا حالا هر چیزی اضافه کنین و فکر کنین که حالا با هم دیگه یه جورایی مسابقه بدین، رقابت کنین، با هم دیگه دارین ورزش میکنین. این پایین کامپلیت یور پروفایل رو داریم که اطلاعاتتون رو باید کامل کنین. اگر کامل نکردین واردش میشین، تنظیماتش رو درست میکنین، تاریخ تولدتون مثلا، جنسیتتون و قدتون. این اطلاعاتی که شما وارد میکنین بهش کمک میکنه که بتونه دقیق تر بهتون ضربان قلبی که باید داشته باشین یا میزان کالری که از فعالیت های شما محاسبه میشه برای سوختن و براتون راحت تر محاسبه کنه. اینجا قسمت اسلیپ رو داریم که حالا بهتون یه اطلاعات کلی در رابطه با خوابتون و مانیتورینگ خوابتون میده. یه چیز بامزه‌ای که من تو این دستگاه دیدم اینه که بهتون میگه شما سیکل خوابی شما شبیه کدوم یکی از این حیواناست. دلم میخواد امتحانش کنم اگر وقت داشته باشم. میتونین ببینین توی خواب شبیه کوسه این، شبیه کوالا این، شبیه پنگوئن این، گوسفند، جغد، خرس. خب برمیگردیم عقب. اینجا حالا ضربان قلبتون رو براتون میگیره اگه بخواین، که البته چون ساعت رو تازه ما باز کردیم هنوز هیچ دیتایی روش نداریم. آخرین ضربان قلبی که گرفته بود و نشون داده بود. اینجا برمیگردیم به قسمت وزنتون که حالا شما اگر وزنتون و اینا رو درست بگین، گفتم هم ضربان قلبتون رو براتون درست تنظیم میکنه، هم کالری که سوزوندین. اینجا تعداد گامایی که رفتین رو بهتون نشون میده، کالری که سوزوندین و مووین. اینجا بهتون میگه که چقدر تکاپو داشتین، چقدر تحرک داشتین. یا قسمت بعدی که اینجا میشه بهتون میگه چقدر ایستادین. اینجا سایکل رو داریم که بهتون راجع به دوره پریودتون میگه. شما باید اینجا تنظیم کنین که دوره پریودتون چند روز است و اینکه حالا فاصله دوره هاتون با هم دیگه چقدر تفاوت داره و یا پریودتون چه روزی شروع میشه و اینکه حالا بهتون آلارم و هشدار بده، یادآور بده یا نه. تنظیمات انجام میدیم و برمیگردیم. این قسمت VO2 max رو داریم. فکر می‌کنم اکسیژن مصرفی تو طول ورزشتون باشه و فشار خون که فکر می‌کنم برای فشار خون باید دستگاه مجزا داشته باشیم، با 1 ساعت نمیشه. خب اینجا ما تمام کارهایی که میتونست برامون، یعنی این گزینه‌ها و آپشنایی که میتونستیم تو نرم افزار داشته باشیم رو داریم. حالا اگه شما بخواید میتونین تیک فیوریتش رو بردارین تا براتون توی نرم افزار نشون داده نشه. میریم قسمت ورکاوتش. اینجا براتون چند تا ورزش داره یا چند تا حالت ورزشی داره که شما میتونین از بینشون انتخاب کنین. یا اگر بیرون از خونه دارین ورزش میکنین یا دارین میرین پیاده روی، دارین میرین دویدن، دوچرخه سواری، بهتون یه نقشه کلی میده که حالا از چه راههایی رفتین، چقدر تو هر مسیر چقدر بودین، چقدر مثلا دویدین، چقدر قدم گذاشتین. خب اینجا شما میتونین که به نرم افزار، یعنی به اپلیکیشنتون، نوتیفیکیشناتش رو خاموش روشن کنین که حالا تو چه قسمت‌هایی به شما پیام بده یا تو چه قسمت‌هایی پیام نده. بک‌گراند رو داریم که متاسفانه ما نتونستیم بهش. اینجا بک‌گراند رو داریم که داره راجع به این که باتریتون چجوری مصرف میشه، پس زمینه گوشی یه صحبتایی میکنه، یا این که شما میتونین حالا اینو ببندین باتریتون رو سیف کنین یا نه. و آلارم داریم، حالا میتونین آلارم بذارین مثل همه دستگاه‌های دیگه. اگه توی تقویم گوشیتون چیزی داشته باشین که بخواین ساعتتون هم بهتون آلارم بده، این گزینه کمکتون میکنه. بهش همچنان اجازه رو میدین. آب و هوا رو داریم.
بازم باید دسترسی لوکیشنتون رو بهش بدین. ضربان قلب، خواب و اکسیژن خون که حالا اینجا میتونین روشنش کنین که تمام طول روز اکسیژن خونتون رو اندازه بگیره یا فقط اون تایمایی که خودتون میخواین. اینجا اپلیکیشن ها رو میتونین به ترتیبی که دلتون میخواد روی ساعتتون بچینین و D&D سینس رو دارین اینجا. خب اینجا شما میتونین به دوربین گوشیتون پیرش کنین که حالا اگر خواستین سلفی بگیرین یا دوربین دورتر از خودتون گذاشتین روی مونوپاد یا حالا پایه‌ای، با تاچ کردن و لمس کردن ساعتتون عکس رو براتون بگیره یا حالا خاموشش کنین، بستگی به خودتون داره. خب آپدیت رو داریم که ما جلوتر آپدیت کردیم و دستگاهمون به روز بود. خب اینجا میتونین آمپیر کنین و کامل خارجین. بریم تو قسمت پروفایل. اینجا شماره یوزرتون رو دارین، کامپتیشن رقابت که اون جلوتر گفتم، حالا میتونین با یکی از دوستاتون ورزش کنین و ستینگ دستگاهتون. حالا اگه بخواین میتونین تنظیمات دستگاهتون رو عوض کنین، نوتیفیکیشنتون رو خاموش روشن کنین، به آلارم خود دستگاهتون یعنی آلارم گوشیتون وصل باشه یا نه. رابط کاربری ساعت هم با هم دیگه یه نگاه کنیم. وقتی که از بالا به سمت پایین میکشیم میبینیم که پیاما رو بهمون نشون میده. از سمت چپ به راست اگر بکشیم، حالا البته فکر می‌کنم اینو تو تنظیمات میتونستیم با هم عوض کنیم. از سمت چپ به راست آب و هوا رو نشون میده که خب من دسترسی آب و هوا رو به ساعت بستم. از سمت راست به چپ هم همچنان پیاما و از پایین به بالا ما آیکونا و حالا انتخابای ساعت رو داریم، گزینه‌های ساعت رو داریم، مثل ورکوت اگه بخوایم انتخاب کنیم باز وصل میشیم به چند تا زیر مجموعه که میتونین حالت ورزشی که میخواین رو انتخاب کنین. حتی کوهنوردی، دوچرخه سواری، تردمیل، همه اینا رو براتون داره. حالا اگه ما بخوایم بیشتر ببینیم، اینجا مثلا من از بین این دسته ها دنس رو انتخاب میکنم و واردش میشم. یه همچین محیطی بهتون میده موقع ورزش کردن که اگرم بخواین ازش خارج بشیم باید دکمه اند رو نگه دارین و اند. خب میتونین همچنان ورزش‌های دیگه‌ای رو اگه خواستین انتخاب کنین، مثل یوگا، مثل دوچرخه سواری توی محیط یا دوچرخه سواری ثابت. خب اینجا اکتیویتی رو داریم که خب همون فعالیتایی که شما تو طول روز انجام دادین. البته ما اینجا هیچ فعالیتی نداشتیم چون ساعت رو تازه باز کردیم، در هم هیچ دیتایی برامون ثبت نشده. تو قسمت بعدی وارد استاتوس میشیم، همون نموداری که به ما نشون میده چقدر کالری سوزوندیم، چقدر قدم زدیم، چقدر تحرک داشتیم و ضربان قلبمون چی بود. خب اینجا اگه نگاه کنین هرس ریت رو داریم که براتون ضربان قلب میگیره، SpO2 رو داریم، اسلیپ و سطح استرستون رو اندازه میگیره. ودر آب و هوا که ما دسترسی رو بهش بستیم، ایونت که باید به تقویمتون وصل میشد، موزیک و دوربین که گفتم راجع برای سلفی گرفتنتونه، آلارم و کرونومتر، تایمر. حالا اینجا فایند فون رو داریم. اگه گوشیتون رو گم کرده بودین یعنی جای گذاشته بودین که حالا نمیتونستین پیداش کنین و سایلنت بود، میتونین با استفاده از این صدای زنگش رو بشنوین. خب وقتی که دکمه دست به گوشیتون میزنین، یه دکمه رو میزنین پیدا میشه و پیام کامپلیت بهتون میده. اینجا بریم ستینگ رو با هم دیگه ببینیم. اینجا شما میتونین واچ فیس های مختلف رو امتحان کنین. من نتونستم به واچ فیس بیشتری دست پیدا کنم. حالا اگه شما تونستین حتما به من بگین. تنظیمات صفحه نمایش رو داریم که حالا توی چه تایم بسته بشه. رو 5 ثانیه بود که خیلی زود بود، یعنی سرعتش از ما خیلی بیشتر بود، تا میای نگاش کنی قفل میشد.
DND رو دارین که حالا توی تایم کسی مزاحمتون نشه. پین دارین، اگه خواستین میتونین برای دستگاهتون پسورد بذارین. سیستم و حالا در رابطه با بندتون اینجا اگه سیستم بزنین میتونین ساعتتون رو ریستارت کنین، خاموش کنین و کلا ریستش کنین. این دستگاه صفحه نمایش مستطیل کشیده داره که اندازش تقریبا 1.56 اینچ صفحه نمایش امولده و 152 در 480 پیکسل بر اینچ. حالا تراکم صفحه نمایشه یا رزولوشنشه. ما توی یه روز نیمه ابری داریم دستگاه رو تست میکنیم. بریم با هم دیگه ویدیوشو ببینیم که چجوری نشون میده. کیفیت از چیزی که شما توی ویدیو میبینین برای من بهتر بود. سنسورها رو با هم دیگه یه چک بکنیم. سنسور ضربان قلب داشت که یه تست هم ازش بخوایم بگیریم. الان داره ضربان قلب منو نشون میده. البته یه چیزی بگم، برای درست کار کردن سنسورها حتما باید اون قانونی که خودشون گفته بین 1.5 سانت تا 2 سانت از مچ دستتون فاصله داشته باشه، یا بهترین گزینه پیدا کردنش اینه که اندازه 1 انگشت فاصله داشته باشه با استخون مچ دستتون. بهترین راهکار اندازه گیریشه تا بتونه به شما بهتر جواب بده. ضربان قلب منو گرفت. حالا بریم سراغ سنسور SpO2 یا اکسیژن خون. خب یه دونه سنسور دیگه هم داریم، سطح استرس. بریم استرس هم با هم دیگه که چک کنیم. ببینید دوباره داره بهتون میگه که واسه یه اندازه گیری بهترین حالت اینه که بگین 1.5 سانت تا 2 سانت از مچ دستتون اندازه داشته باشه، یا 1 بند انگشت، یعنی انگشتتون رو بذارین قسمت استخون مچتون و ساعت رو کنارش ببندین. من خودم فکر میکردم وقتی که داره ساعت رو میبنده، حالا به خاطر یه سری شرایط یکم اضطراب داشته باشم یا استرس داشته باشم، اما ساعت بهم گفتش که نه، تو کاملا ریلکسی. با اینکه ریلکس به نظر خودم نبودم، ولی بعدش احساس کردم که ریلکس تر شدم. خب بریم پیام رو چک کنیم ببینیم تو پیام اومدنا بر ما چطوره. ما اینجا یه پیام خواستیم که هم فارسی باشه و هم انگلیسی. میبینیم که انگلیسی رو کامل و اوکی داره به ما جواب میده و نشون میده، اما فارسی رو نه. با اینکه حروف فارسی گچپج رو ساپورت میکرد، ولی میبینین که جدا جدا حروف رو بر ما نشون میده و نمیتونه کلمه رو پیوسته نشون بده. باید تست کنیم ببینیم روی اسم اشخاص وقتی یه زنگم میخوره اینجوریه. تست تماس دستگاه رو با هم دیگه بگیریم. شما میتونین که دکمه لغو صدا رو بزنین، یعنی گوشی وقتی گوشیتون زنگ میخوره فقط میتونین از این طریق سایلنتش کنین، یا یه بار اگه تماس خورد میتونین ریجکت کنین تماستون رو. کانتکت های انگلیسی رو کامل و اوکی به ما نشون میده، اما کانتکت های فارسی رو دست و پا شکسته. برای شارژ این دستگاه از همون کابلی که توی جعبه استفاده کنین و حتما USB رو به یه USB غیر مستقیم وصل کنین، مثل حالا پاور بانک، ضبط، تلویزیون، ریسیور، هر چیزی که دارین، و مستقیم به کلگی شارژر معمولی وصل نکنین به برق بزنین. باتری ساعتتون خیلی زود از بین میره. باشه این دستگاه تقریبا تا 16 روز با یه استفاده معمولی براتون دوام میاره، اما اگه بخواین سنسور ضربان قلبتون و سنسور سنجش اکسیژن خونتون مدام روشن باشه، طبیعتاً بسته به استفاده مداومتون این باتری طول عمرش کاهش داره. مرسی که تا اینجای ویدیو با ما بودین. اگه دستبند رو دارین، یعنی میبند رو دارین، حتما برام کامنت بذارین ازش راضی هستین یا نه، و اگه ندارین حتما از وبسایت خودمون beruskalabayou.com و فروشگاه حضوریمون گرگان تهیه کنین. پیج اینستاگرام، آپاروت، یوتیوب ما رو داشته باشین، برام کامنت بذارین، سابسکرایب کنین. مرسی.